بعضی وقتا پیش میاد، مخصوصا دوستانی که این سبک سالم خوری رو از چند ماه پیش با من شروع کردن، میگن که ما بعضی موقع‌ها توی تولدها یا توی موقعیت‌هایی که با دوستامون جمع هستیم یا یه شرایطی پیش میاد، هوس خوردن شیرینیجات میکنیم و میل به خوردن داریم، اون موقع باید چیکار بکنیم؟ خیلی سخته اون موقع بتونیم جلو خودمون رو بگیریم. و این برای خود منم پیش اومده، با اینکه من الان 4-5 سال این سبک سالم خوری رو دارم انجام میدم، من و همسرم، خانواده‌ام، دوستامون، حالا من خودم رو بیشتر میگم، برای خود منم پیش میاد که بعضی وقتا هوس خوردن شیرینیجات میکنم، حالا کیکی، شیرینی، هر چیزی. اولا تا اونجایی که بتونم سعی میکنم جلوی خودم رو بگیرم، ولی این چیزیه که نمیتونیم از کنارش بگذریم و باید حتما راهکار پیدا کنیم. من برای این موقعیت هم راهکار پیدا کردم که اگر، چون تا الان خودم انجام میدادم این راهکار رو، ولی دیدم که بعضی از دوستان این رو یادآوری کردن که خب نمیشه کامل قطع کرد، بعضی وقتا هوس میکنیم. گفتم که این راهکار رو به شما هم بگم که خیلی بهتون کمک میکنه برای فستینگ. اولا سعی کنید که اگر دارید فستینگ رو انجام میدید 16-8 رو و سالم خوری رو، فستینگ و سالم خوری، من بیشتر تأکیدم روی سالم خوریه نه فستینگ. اگر دارید روش سالم خوری رو انجام میدید و بعضی وقتا هوس خوردن شیرینیجات میکنید، اصلا به خودتون سخت نگیرید. گاهگداری هیچ موردی نداره که شما در مقدار خیلی کم بخورید و اون هوستون رو برطرف بکنید، هوس خوردن شیرینیجاتتون رو برطرف بکنید. ولی سعی کنید که خیلی نزدیک به هم نباشه این زمانها و مقدارش و حجمش هم زیاد نباشه. خیلی به خودتون سخت نگیرید، چون شما تازه دارید شروع میکنید و توی شروعش خیلی سخته که آدم بخواد کامل یک دفعه قطع بکنه. ولی توی این برنامه من میخوام 5 تا شکر و شیرین کننده طبیعی رو براتون بگم که خیلی سالمتر از شکر سفید هستن، شکر سفید و قهوه‌ای هستن، کالری کمتری دارن، مواد مغذی بیشتری دارن، چون شکر سفید یا شکر قهوه‌ای اصلا ماده مغذی نداره، مواد معدنی نداره، شاخص گلیسیمی پایینی دارن، ترکیبات شیمیایی کمی دارن، یعنی ترکیبات شیمیایی اصلا ندارن، فراوری نشدن. و البته که باید سعی کنید موقع خرید دقت کنید که خالص باشه، 100% خالص باشه، فراوری نشده باشه مثل شکر سفید. این 5 تا رو امروز براتون نام میبرم که میتونید از این 5 تا استفاده کنید، ولی به صورت گاهگداری. موقع هایی که مثلا خود من بعضی وقتا که مثلا خود من کیک هم میپزم حتی برای خودمون، ولی کیک هایی میپزم که توش نه آرد استفاده میکنم، نه شکر استفاده میکنم و نه لبنیات. کیک های خیلی سالمیه که درست میکنم، ولی اون هم مثلا ماهی 1 بار یا ماهی 2 بار درست میکنم، حد اکثر ماهی 2 بار درست میکنم، برای اینکه این میل به شیرینی توم رفع بشه. و اون رو هم شاید توی احتمال داره که درست بکنم و توی اینستاگرامم بذارم. اگه اینستاگرام منو فالو داشته باشید میتونید از این غذاهای سالم خوری یا کیک ها و این چیزهایی که درست میکنم شیر میکنم و میتونید اونجا یاد بگیرید، مخصوصا اونهایی که این سبک سالم خوری رو دارن انجام میدن. اولین مورد شکر نارگیله. شکر نارگیل از شیره گل‌های درخت نارگیل به دست میاد. جایگزین بسیار مناسبیه برای شکر سفید و قهوه‌ای. حاوی اینولینه که به تنظیم قند خون کمک میکنه و از افزایش سریع سطح خون جلوگیری میکنه. دارای مواد مغذی و مواد معدنی شامل آهن، پتاسیم و منیزیمه و همینطور فیبر خیلی زیادی داره که باعث تقویت عملکرد دستگاه گوارش و تقویت سیستم ایمنی بدن میشه. شاخص گلیسیمی پایینی داره که باعث میشه سطح قند خون آروم آروم افزایش پیدا بکنه. یعنی مشکل اینجاست که شکر سفید، شکر قهوه‌ای و یا مواد دیگه‌ای که شما میخورید، اینها به سرعت و جهشی سطح قند خون شما رو بالا میبرن و باعث میشن که
انسولین به سرعت و به دفعات مکرر شروع به ترشح بکنه که این مشکلات زیادی رو ایجاد میکنه و به مرور باعث مقاومت به انسولین و دیابت و این مشکلات میشه. ولی شکر نارگیل شاخص گلیسیمی پایینی داره. شاخص گلیسیمی برای دوستانی که میخوان بیشتر بدونن، شاخص گلیسیمی یه معیاریه برای سنجش سرعت افزایش قند خون بعد از خوردن یه ماده غذایی. اگر شاخص گلیسیمی پایین باشه، یعنی زیر 55 باشه، یعنی سطح قند خون بعد از خوردن اون ماده غذایی خیلی ملایم و آروم افزایش پیدا میکنه که این خیلی خوبه. یعنی خیلی خوب بدن میتونه کنترلش بکنه و اجازه نده که انسولین خیلی بیش از حد ترشح بشه. ولی شاخص گلیسیمی بالا که بالای 70 باشه، این باعث میشه که سطح قند خون یه دفعه به صورت جهشی افزایش پیدا بکنه و باعث ترشح زیاد انسولین و به صورت مکرر بیش از حد بشه که این مشکلاتی را برای افزایش وزن، برای دیابت، بالا بردن قند خون، سرگیجه و خیلی مشکلات دیگه ایجاد میکنه. یعنی موادی رو باید بخورین که شاخص گلیسیمی پایینی داشته باشن، یعنی زیر 55. شکر نارگیل هم یکی از اون شکرهاست و خانم باربارا اونیل توصیه میکنه که یکی از مواد غذایی که شما همه چیش رو میتونید مصرف بکنید با خیال راحت بدون نگرانی، نارگیله. شما نارگیل میتونید از شکر نارگیل، از آب نارگیل، شیر نارگیل، از خامش، از پودر نارگیل، از همه چیش میتونید استفاده کنید برای اینکه سرشار از مواد مغذی و مواد معدنیه. بسیار مفیده، باعث کاهش التهاب میشه و هرچند شکر نارگیل هم خیلی مفیده ولی باز هم کالری داره که کالریش از شکر سفید خیلی کمتره، ولی زیاد خوردنش دوباره مشکل ایجاد میکنه. شکر نارگیل رو هم سعی کنید گاهگداری، ماهی یه بار، ماهی 2 بار یا حد اکثر هفته یه بار مثلا دیگه استفاده بکنید. خیلی مکرر استفاده نکنید. مورد دوم شیره افرا یا مپل سیروپ. مپل سیروپ غنی از کلسیم، منگنز و رویه که به سلامت استخوان‌ها و تقویت سیستم ایمنی بدن کمک میکنه. یه شیرینی طبیعی داره، از افزایش ناگهانی سطح قند خون جلوگیری میکنه، به هضم غذا کمک میکنه. شاخص گلیسیمی پایینی داره، آنتی اکسیدان هایی داره که از آسیب های سلولی در بدن جلوگیری میکنن و خواص ضد التهابی داره که جلوگیری میکنه از التهاب بدن. ولی یه نکته مهمی که داره اینه که از این مپل سیروپ هایی که توی فروشگاه ها فروخته میشه نخرید، چون اونها داخلشون شربت ذرت دارن، هم فراوری میشن، تو شکر زده میشه، ترکیبات شیمیایی دیگه زده میشه و هم توشون شربت ذرت داره. سعی کنید مپل سیروپ هایی بخرید که خالص باشه، پیور باشه و مواد دیگه‌ای بهش اضافه نشده باشه. اگر خالص باشه خیلی مناسب واسه خوردن، ولی سعی کنید هم شکر نارگیل و هم شیره افرا رو هر موقع میخواید استفاده بکنید به اندازه 1 تا 2 قاشق غذاخوری استفاده بکنید، بیشتر استفاده نکنید. مثلا توی کیکاتون یا اینا سعی کنید کیکاتون رو خیلی شیرین درست نکنید، در یه حد کمی شیرین باشه که هم اون طعم شیرینی رو به شما بده و هم مشکلاتی واسه بدنتون ایجاد نکنه. مورد سوم شکر خرما یا شیره خرما که دیگه اون هم از همه نوعش هست، پیستش هست، حالت تخمیر شده است. شیره خرما، شکر خرما، شربت خرما همه جورش هست. میتونید از اون استفاده کنید. دارای فیبر بالایی، دارای ویتامین B6، مواد معدنی شامل پتاسیم، منیزیم، آهن و مس که به بدن انرژی زیادی میده. فیبرش باعث هضم بهتر غذا و هضم بهتر غذا میشه، جلوگیری میکنه از یبوست و به کاهش جذب قند در بدن کمک میکنه. پتاسیم و منیزیمش باعث تنظیم فشار خون و کمک به سلامت قلب میکنه. یعنی خوردن خرما برای سلامت قلب هم خیلی مفیده. شاخص گلیسیمی پایینی داره و باعث افزایش نوسانات قند خون نمیشه. مورد بعد عسل طبیعی یا عسل خام بهش میگن.
عسل هم که خب دیگه خودتون میدونید سرشار از ویتامین ها، مواد معدنی، آنتی اکسیدان هایی هست که به دستگاه گوارش، به تقویت سیستم ایمنی کمک میکنه، ضد التهاب، با کمک به خواب میکنه. خیلی خواص فوق العاده ای داره، ولی به شرطی که خالص باشه، از این عسل هایی باشه که مواد افزودنی و یا شکر بهش اضافه نشده، خالص باشه. شاخص گلیسیمی پایینی داره، ولی این رو هم باید سعی کنید در حد متعادل استفاده کنید. اگر میخواید استفاده بکنید در حد 1 تا 2 قاشق غذاخوری باشه، بیشتر نباشه. شیرین کننده بعدی استویاست. استویا که الان چند سالی عمومیت پیدا کرده مصرفش در بین مردم، ترکیبات شیرین کنندش 300 برابر بیشتر از شکر طبیعیه، یعنی 300 برابر شیرین تره، خیلی شیرینه، ولی کالریش صفر، قند خون رو افزایش نمیده، شاخص گلیسیمی پایینی داره، ولی بعضی‌ها برای خوردنش برای بعضی‌ها باعث ایجاد مشکلات گوارشی میشه، باعث نفخ میشه یا باعث تغییراتی تو باکتری‌های روده‌شون میشه و میگن که برای دیابتی ها مفیده، ضرر نداره، دیابتی ها میتونن استفاده کنن. ولی خانم باربارا اونیل میگه که چه استویا و چه تمام این شیرین کننده هایی که من تا الان نام بردم هیچ کدوم برای دیابتی ها مفید نیست. دیابتی ها کلا باید از مواد شیرین کننده دوری بکنن اگر میخوان دیابتشون خوب بکنن. از اینا نمیتونن استفاده کنن، ولی کسانی که دیابت ندارن میتونن در همون حدی که من گفتم استفاده بکنن. ولی استویایی که الان توی بازار هستش خالص نیست، ترکیبات شیمیایی دیگه‌ای، مواد شیمیایی دیگه‌ای بهشون استفاده زدن، شیرین کننده های دیگه بهشون اضافه کردن و به خاطر همین خالص نیستن. سعی کنید حتما وقتی که میخواید استویا بخرید ترکیباتش رو نگاه بکنید که خالص استویا باشه، شیرین کننده های دیگه یا مواد دیگه بهش اضافه نشده باشه. اگر دنبال شیرین کننده بدون کالری هستید، استویا بهترین گزینه است. اگر دنبال شیرین کننده با مواد مغذی هستید که مواد مغذی بیشتری هم به بدنتون برسونه، عسل، شیره افرا یا مپل سیروپ و شکر خرما یا همون شیره خرما. و اگر دنبال شیرین کننده هستید که برای کیک ها و شیرینیجاتتون استفاده کنید که مزه و طعمی مثل شکر معمولی داشته باشه، شکر نارگیل بهترین گزینه است. ولی باز هم به توصیه خانم باربارا اونیل، کسانی که دیابت دارن هیچ کدوم از اینها رو نمیتونن استفاده بکنن، چون درسته که خیلی مفیدتر از شکر معمولی، کالری کمی دارن، قند کمی دارن، شاخص گلیسیمی پایینی دارن، ولی باز هم همون مقدار کالری کم و قند کمشون باعث مشکلاتی برای افراد دیابتی میشه. من توی کانال اینستاگرامم ممکنه بخوام یه تعداد از این کیک ها، شیرینی ها یا غذاهایی که خودم درست میکنم رو درست کنم و براتون به اشتراک بذارم. اگر دوست دارید بدونید، یعنی یاد بگیرید اونها رو، میتونید کانال اینستاگرام من رو هم فالو داشته باشید. امیدوارم همیشه موفق، سلامت و پر انرژی باشید. خدا نگهدار همتون.